دیدیم بعضیا معذرت خواهیشون اینطوریه که ببخشید اگه حرفی که من زدم باعث سوء تفاهم تو شد، یا ببخشید اگر از حرف من رنجیدی. یا بعضی از شرکت‌ها وقتی یه کاری میکنن، یه اشتباهی میکنن، یه خرابکاری بالا میارن، بعد میخوان عذرخواهی کنن، یه طوری عذرخواهی میکنن که آخرش بدهکار میشی بهشون. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه. توی این ویدیو میخوام درباره اینکه عذرخواهی درست چطوریه صحبت کنم و یه چیز خیلی جالبی که تازه دیدم بهتون نشون بدم. سایتی که میخوام بگم در واقع یه بازیه، انگار یه جستار، یه مقاله اینتراکتیوه، تعاملیه، درباره اینکه چطوری باید معذرت خواهی کرد. فکر کن یه مقاله‌ایه، منتها مقاله رو نشسته از اول تا آخر بنویسه، یه طوری درستش کرده که مثل یه بازیه، دستتو میگیره قدم به قدم میبرتت جلو. شما میای اینجا به عنوان یه کسی که یه کاری کردی که یک کس دیگری از کار شما آزار دیده، اذیت شده. شما میای اینجا و مواجه میشی با این صفحه. اینجا بهت میگه که خیلی خوبی که اومدی اینجا، حالا کلیک میکنی، همینطوری با هایپرلینک به هم دیگه وصل میشه، از صفحه میری به صفحه دیگه. چیز جالبیه، حالا میگم واقعا اسمشو نمیدونم چی میشه گذاشت، بازیه یا مثلا یه اینتراکتیو اسیه یا چیه. این خانم الیزابت سمپت از این کارا دیگر هم کرده، شبیه این کارا دیگه هم کرده، اونا رو هم شاید یه وقتی نشون بده. میگه که بسیار خوب، شما اطلاعاتی که اینجا میدی رو ما به کسی نمیدیم، حتی ضبطش هم نمیکنیم، بر خودمونم سیو نمیکنیم، چون اصلا دنبال این نیستیم که مثلا شما با اینجا احساس بخشیدگی پیدا کنی، بخشیده شدن پیدا کنی یا کسی شما رو ببخشه. ما فقط میخوایم دستو بگیریم، قدم به قدم ببریم جلو، ببینی که اصلا مرحله بعدی در این مسیری که انتخاب کردی بری چیه. مسیرم چیه؟ شما یه کاری کردی که یه کسی از دستت ناراحت شده، حالا میخوای ببینی چه باید کرد. میگه آره شما اومدی اینجا به خاطر اینکه یه کاری کردی که کسی اذیت شده. مهمم نیست که میخواستی اذیت بکنی یا نه، من قصدم اذیت شما بود یا نبود خیلی مهم نیست. ما یه اینتنت داریم، یه قصد و غرض داریم، یه ایمپکت داریم. فارغ از این که قصد شما چی بوده، اون کسی که طرف شماست آزار دیده از کار شما. البته که نیت شما مهمه، البته که مؤثره، ولی ایمپکت ممکنه که از اون اینتنت جدا باشه. بعد میگه که خب شما حالا اینجا باید انتخاب کنی که I did mean to harm someone، من میخواستم که به کسی آسیب بزنم، من نمیخواستم کسی رو اذیت کنم. من دومی رو میزنم اینجا، میگم اگه مثلا دومی باشه خب چی میشه؟ میگه خب پس شما نمیخواستی کسی رو اذیت کنی، اون کسی که اذیت شده عمدی نبوده دیگه، غیر عمدی بوده. چی بوده یعنی غیر عمدی بوده؟ توضیحت چیه؟ شما ممکنه بگی که شوخی داشتم میکردم، ممکنه بگی که نه من فقط میخواستم ازش تعریف کنم، ممکنه که بگی که نه I was just flirting، فقط یه لاسی بود داشتی میزدی، یا اینکه مثلا نه من مست بودم، نه من های بودم، من کنترل صحبتام دست خودم نبود، یا نه فقط حواسم به خودم بود، اصلا حواسم به آدم دیگر نبود، یا اصلا نمیدونم چرا این کارو کردم، یا اینکه یه دلیل دیگری داشتم برای این کار. شما باز اینجا انتخاب میکنی که این کاری که کردی، میگی قصد آزار نداشتم، پس قصدت چی بوده؟ مثلا میزنیم که I was just flirting. شما یه حرفی زدی، فکر کردی داری مثلا یه فلرتی میکنی، ولی طرفت آسیب دیده ازش چون که برای اون یه آزار بوده. شما مثلا فرض کن اینو میزنی، بعد میگه که خب شما نمیخواستی آسیب بزنی، ولی ایمپکتت یعنی اثر عمل شما روی دیگران آسیب بوده، آزار بوده. خب ما اینجا درباره اثر کار شما صحبت میکنیم، برای همینم میگه ما از شما نمیپرسیم که اصلا کاری که کردی چی بوده، چون مهم نیست تو کانتکست این بازی، تو این گیم مهم نیست. حالا شما بگو کدومی که از این گزینه‌ها درباره شما صدق میکنه. من نگرانم، فکر میکنم که مثلا آدم بدی هستم، من نمیدونم که باید معذرت خواهی کنم یا نه من میدونم و میخوام که معذرت خواهی کنم، نه من نمیتونم اصلا معذرت خواهی کنم. فرض میکنیم که این باشه گزینه، میزنیم من نمیتونم اصلا معذرت خواهی کنم. میگه خب 3 جور اصلاحیه شما میتونی داشته باشی. میتونی اصلاحیه مستقیم داشته باشی، میتونی غیر مستقیم داشته باشی، میتونی هم یه اصلاحیه زنده مثلا داشته باشی. اصلاحیه مستقیم اینه که میتونه این یک گفتگویی باشه، شما مستقیم بشینید و با هم صحبت کنید و هر کاری که اون بخواد، اون ممکنه یه سری کارهایی از شما بخواد، بگه که جهت این که اون آسیبی رو که زدی اصلاح بشه باید این کارو بکنی. مثلا ممکنه که شما گفتی که یه فلرتیشن بودی دیگه، مثلا یه لاسی من داشتم میزدم، میخواستم یه حرف اینطوری بزنم. بسیار خوب، با همه کسایی که شاهد اون قضیه بودن باید صحبت کنی و بگی که کاری که کردم اشتباه بود، یا ممکنه ازت بخوان که این رفتارتو در آینده اصلاح کنی، ممکنه ازت بخوان که بری یه مشاوری ببینی، چیزای مختلفی ممکنه ازت بخوان
بخوان. بعد از اینکه معذرت خواهی شما پذیرفته شد، اصلاحیه مستقیم ممکنه که مثلا قدم بعدی باشه، یا اصلاحیه ممکنه غیر مستقیم باشه، به خاطر اینکه مثلا اون آدمی که از شما آزار دیده نمیخواد با شما مستقیم کنه، یا به خاطر اینکه اصلا آسیبی که شما زدی مستقیم قابل جبران نیست. مثلا میگی شما ممکنه که ببینی که اون آدم چه چیزی براش مهمه، چه کازی براش مهمه، چه خیری براش مهمه، شما بری به یه خیریه‌ای که اون آدم اون کار رو میکنه که برای اون آدم مهمه، میتونی بری بهش کمک کنی، بری بهش پول بدی، یا بری یه کاری بکنی که به یه مؤسسه‌ای کمک کنی که کمک میکنه جلوگیری کنه از اون آسیبی که اون آدم دیده و دوست نداره دیگران ببینن. یا ممکنه که بگی که از این به بعد، یا ممکنه مثلا اصلاحی که شما میکنی این باشه که از این به بعد اگه اون رفتار رو از کس دیگری در جایی دیدی، شما اون آدمی باشی که صداتو بلند میکنی و میگی که نه این رفتار اشتباهی، این حرفو نباید بزنی، این کارو نباید بکنی. چطور؟ مثلا میگه که میتونه سوال این باشه که من به عنوان یک آدمی که حالا این اشتباه رو کردم چه میتونم بکنم که در آینده این اتفاق برای دیگری نیفته. این میتونه مثلا یه اصلاحیه غیر مستقیم باشه. یا اینکه حالا مثلا میگه اصلاحیه زنده باشه که شما یه طوری زندگی کنی که این نمونه‌ای بشه برای دیگران که مثلا بدونن که دیگه این کارو نباید بکنن، یک تغییری در زندگی خودت بدی. میدونی قدم به قدم میگه آها اوکی. برای کسی که نمیدونه چه باید کرد، که بیشتر ما واقعا نمیدونیم، اینا رو میخونی متوجه میشی. مثل یه دوست خوبه، یه مشاور خوب فرض کن که ما مثلا تو اینجور مواقع خیلی وقتا به عنوان مشاور، به عنوان دوست به یه مقاله مراجعه میکنیم، به یه چیزی که کسی نوشته مراجعه میکنیم. این همونه، منتها تعاملیه، یه طوری طراحی شده که واقعا شبیه گفتگو با یه دوسته، با یه آدم آگاهه. بعد for additional reading، بعد کلا میگه که حالا اگه بیشتر میخوای درباره این بدونی، میتونی این مقاله رو بخونی. بعد اونجا دیگه لینک میشه میری مقاله دیگه، مثلا در گاردین مثلا میگه فلرتیشن یا سکشوال هراسمنت، مثلا اینا مرزش کجاست، برای کسی که میخواد بیشتر بدونه. ممکن بود که شما اینجا نباشی، مثلا این I can't apologize نباشی، مثلا اینجا باشی که من نمیدونم مثلا باید معذرت خواهی کنم یا نه. مثلا اینجا رو کلیک کرده باشی. میگه اوکی، برای اینکه ببینیم که شما باید معذرت خواهی کنی یا نه، چند تا سوال من باید بپرسم از شما. واقعا آیا شرمنده هستی؟ مثلا احساس شرمندگی میکنی یا نه؟ I don't actually feel sorry. من واقعا احساس شرمندگی نمیکنم. میتونی اینو بزنی مثلا ببینیم چی میشه. میگه خب حالا فارغ از اینکه شما چه احساسی داری، مایل هستی که عذرخواهی کنی؟ مایل هستی اصلاحی انجام بدی؟ اگر مایل نیستی، عذرخواهی رو فعلا بذار کنار تا یه وقت دیگری که احساس کردی واقعا عذرخواهی باید کرد، یعنی درونی خودت شخصا احساس کردی عذرخواهی لازمه، اون موقع برگرد سراغش. بیشتر برای خودت ناراحتی یا برای اون یکی آدم ناراحتی؟ اگه بیشتر برای خودت ناراحتی، اینجا رو بخون. من نگرانم که منو نبخشه. اگه نگرانی تو نبخشه، اینجا رو بخون. حالا من نمیخوام دونه دونه اینا رو برم توش. نکته ولی اینه که واقعا مثل یک دوست آگاه که ممکنه اشتباه هم بکنه ها، من نمیگم که مثلا یه دوستیه که 100% همه حرفاش درسته، ولی یه دوستیه دیگه، یه دوستیه که شما در شرایط سخت میخوای باهاش مشورت کنی، اطلاعات زیادی داره، سبک فکریش تقریبا مشخصه. مثلا من دوستایی دارم با سبکای فکری مختلف، از وقتی از یک کسی مشورت میگیرم میدونم که اون آدم چارچوب فکریش چیه. اینو هم برای اینکه یه خورده وایس سر کله زدم، چارچوب فکریش رو متوجه میشم. دوست محترم منه که اینطوری فکر میکنه، پس من میخوام با این مشورت کنم، ببینم این چی داره برای من، چه پیشنهادایی برای من داره، چه حرفایی داره به من بزنه. من خیلی خوشم اومد از هم از شکل ارائهش خوشم اومد خیلی زیاد، هم از خلاقیتش برای اینکه یک چیزی رو که میتونست در یک یه مقاله بلندی باشه، اینو تعاملیش کرد. عملا جوابا محدوده، یعنی میدونم که یه لوپه هی از اینجا برمیگره اونجا برمیگره اونجا، یه تکست محدودیه که در مقابل من گذاشته شده، ولی اینکه هر لحظه دست منو میگیره و میبره یه جای اون تکست، برای من تجربه جالبی بود. ضمن اینکه کلا میگم فرمتش خیلی کوتاه و تو د پوینت و چیز جذابی بود. فکر کردم که به شما هم نشون بدم، بجز اینکه فکر میکنم به درد خیلیامون در مواقع مختلف ممکنه بخوره که یاد بگیریم معذرت خواهی چطوریه. کلا هم فکر کردم چیز جالبیه، دیدنش خالی از لطف نیست. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه. اینجا من چیزای جالبی رو که ببینم برای شما تعریف میکنم. بعضی وقتا از کتاباست، بعضی وقتا هم یه چیزای جالبیه که اینطوری خودم در اینترنت بهش برخوردم. امیدوارم خوشتون بیاد. اگر خوشتون آمد سابسکرایب کنید، ما توی این کانال از اینجور چیزها باز هم میگذاریم.